بعضی موقع آدم صحنه هایی تو جاده ها میبیند، اونم ایران با اون همه تصادفاتش، یکی از کشورهای پیشرفته در تصادفات و سانحه جاده‌ای هست و خیابانایی هست. ایران یکی از پرتصادف ترین کشورهای دنیاست. بعضی موقع آدم سر صحنه میرسه تا 3 تا 4 تا جوان مسلمان با پراید رفتن زیر تریلی، وقتی میری که سقفو بلند بکنی که مغزشون پرس شده، خیلی متأثر میشی، ناراحت میشی، پژمرده میشی، افسرده میشی. ولی وقتی در رو باز میکنن که جسدا رو در بیارن، 4 تا قوطی آبجو هم همراهش میفته بیرون، اون صحنه چقدر دلخراشه. جسد میخوان در بیارن، قوطی آبجو، لیوان شرابی رو یه جای خوردن تو ماشینشون گذاشتن یا پره، میخوان برن تو مسیرشون، همراه اون جسد میفته تو جاده، رو زمین میفته. شیطان قسم خورده ماست، چیزی که شیطان رو ناراحت میکنه توبه جوان هست. در سن جوانی توبه جوان بزرگترین توهین و سیلی و خنجر تو پیشانی ابلیس هست. اگر جوان توبه بکنه دنیا خوش میشه، نعمتهای دنیا و برکتهای نعمتها سرازیر میشه. چون جوان توان گناه دارد، توبه پیرمرد به اندازه توبه جوانی که توان و قدرت گناه دارد و زمینه گناه دارد، زمین تا آسمان در قیمتشون تفاوت هست. گرچه خداوند همه توبه ها تا قبل از اینکه زمان توبه مسدود نشده باشه، وقت خاص نرسیده باشه، توبه پذیر است و ما قبل توبه را می آمرزد. التائب من الذنب کمن لا ذنب له. چرا همش صحبت توبه میکنیم؟ در نماز جمعه گیادون صحبت از توبه کردیم. بعد از زلزله 6 ماه پیش جزیره قشم و زلزله پی در پی و متواصل این جزیره، احساس نیاز شدید به توبه می شود، مثل که نیاز حالی ما فقط توبه نصوح است که همه دست جمعی توبه بکنیم تا نظر خدا را نسبت به خودمون مثبت بکنیم. ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض. اگر اهل روستایی و قریه یا جزیره‌ای یا قومی یا ملتی 2 صفت داشته باشند، ایمان به خدا، ایمان صادق داشته باشند و تقوای خدا و ترس خدا تو همه زمینه‌های زندگیشون جریان داشته باشه، ما میگیم تقوا فقط در مسجد از خدا بترس. در مسجد آدم خوبی میشیم، روز جمعه در نماز عید آدم خوبی میشیم، در نماز 5 وقت آدم خوبی میشیم. از پله مسجد که بیرون آمدیم تمام شد دیگه، رفت. تو تجارت خانه که رفتیم، به گفته یکی از دوستان میگه اگه تو بازار امروز دروغ نگی نمیتونید جنست به فروش ببرید. مال حلال میگه جمع نمیشه، باید قسم بخورید، خدا وکیلی بگید، خدا را از بایی بیارید پایین تا بتونید 1 متر پارچه بفروشید، تا بتونید کلاه سر مردم بذارید و پولی رو جمع بکنید. اون پولا مسمومه، خون رو آلوده میکنه، نطفه رو آلوده میکنه، جنین رو آلوده میکنه، نسل بعدی رو آلوده میکنه. اونایی که سر سفره پدرشون با اون پول مینشینن و تغذیه میشن، همه آلوده میشن. کاری نکنید که در توبه رو مسدود کنید. توبه زیبندی یک جوان مسلمانه، توبه زینت یک جوان مسلمانه. جوان مسلمان لوتینی، جوان مسلمان اصلا شایستش نیست که سیگار بکشه، تا چه برسه که بگیم جوان مسلمان معتاد شده. وای چقدر ما بی تفاوت شدیم، معتادی دیگه مد شده. ای کسی تریاک نکشه، تو خیلی مناطق میگن تریاک دیگه مال دختراست. ای کسی گفت تریاک میکشه، تریاک مال دختراست. صحبت از هروئین و حشیش و بنگه،
صحبت از تزریق تفننی، تزریق حرفه‌ای. چی بود؟ جواب نمیخوام. زلزله بود. این صداها تقریبا عادی شده برامون. این صداها ما رو نمیترسونه. این که زمین بلرزه ما میترسیم. هیبت خدا داخلشه. زلزله یکی از سهمناکترین بلاهاست و عذابهای خداونده. و بعضی موقع زلزله وقتی شدت پیدا میکنه زمین دیگه طاقت تماسک نداره و باز میشه زمین. خداوند قدرت‌های عجیبی داره، هر کدومش در جای خودش مهیب هست و هیبت داره و پشت مرد که غرش میکنه در اوج اقتدارش در دنیا و تکبر به خرج میده در مقابل خداوند واقعا میلرزاند. هیبت خدا نمیشه با شوخی کرد. معصیت خدا نمیشه با شوخی کرد. معصیت رو به شوخی نگیرید. هر شوخی میکنید بکنید، اما با معصیت و گناه شوخی نکنید. با جهنم شوخی نکنید. با خشم خدا شوخی نکنید. خداوند رحیم و رؤوفه و رحمانه و توابه و کریمه و ستاره و غفار الذنوبه و غافر الذنب. خداوند مهربان هست، بندگانش را دوست دارد و دوست ندارد که بندگانش را عقاب بکند. این بندگان هستند که خودشان را عقاب میکنند و خشم خدا را به جای رحم خدا برای خود و خانواده خودشون احراز میکنن. شرط پنجم توبه چی بود عزیزان من و سروران من؟ توبه قبل از وقت باشد. وقت دو تا وقت خاص، اجل هر انسانی. چقدر مردن در آخر زمان راحت شده. امروزه خیلی راحت مردم میمیرن و چقدر توبه کردن قبل از مردن مشکل شده. برادرمون عبدالستار یک شعر زیبایی درباره توبه میخواند. در جوانی یادم آمد، در جوانی طاعت چندان نکردم ای خدا، طاعت شایسته رحمان نکردم ای خدا. در جوانی طاعت چندان نکردم ای خدا، طاعت شایسته رحمان نکردم ای خدا. در یکی دیگه از اشعارشون میخونن دلت را خانه من کن. الله میگه دلت را خانه من کن. یا باید خانه الله باشه یا باید خانه ابلیس باشد، یا باید لانی باشه که ابلیس در اونجا استراحت بکند. کاری نکنید که دلت استراحتگاه ابلیس باشد. رو تخت خواب دلت دست بذار زیر سرش راحت. این دیگه کارش ساختم، این دیگه ملک منه، به هر طرف میخواهم میچرخانمش. اینو از خداش گرفتم و جداش کردم، در اختیار منه. کاری نکنید که ابلیس در مقابل خدا بیسته، به خدا بگه بنده تو ازت گرفتم، بندت مدیع من شد، تو چی کار هستی؟ والعیاذ بالله. هر مسلمانی که معصیت خدا میکنه، ابلیس در مقابل خدا گستاخ میشه و به خدا میگه نگاه کن چی داری، بنده تو گرفتم، اسمش هم محمده، اسمش هم علی است، اسمش هم فاطمه است. تو دوست داری که ابلیس در مقابل الله اینطوری گستاخ بشود؟ اللهی که این همه ما را دوست دارد. اما وقت دوم وقت عمومی است. وقت عمومی چه وقتیه؟ پیامبر صلی الله علیه وسلم فرمود زمانی که خورشید از مغرب طلوع بکند در توبه تو صورت همه بسته می شود.